منطقه مورد نظر افتتاحیه عالی داره، نه به این دلیل که کار خاص و ویژه‌ای انجام داده، بلکه برعکس، چون هیچ کاری انجام نداده در واقع از مهمترین عنصر فیلم یعنی صدا استفاده کرده و همین عنصر صدایی که به فیلم معنا بخشیده و کاملا به حق جایزه بهترین اسکار صدا رو این فیلم از آن خودش کرده. ما میتونیم یه بار این فیلم رو بدون صدا تماشا کنیم و برداشتی که از فیلم خواهیم داشت بسیار متفاوته با زمانی که با صدا فیلم رو گوش میدیم. بدون صدا پلیدی در پس این زیبایی فریبنده کنار میره و داستان در حد یک درام معمولی تنزل پیدا میکنه. اما وقتی صدا رو به تصویر اضافه میکنیم، داستان اصلی فیلم آن سوی این تصاویر زیبا، این گلهای زیبا و لباسهایی که به شکل وسواسگونه‌ای تمیز و روشنن دیده میشه، یک کابوس روایت میشه و آنچه رو که میبینیم و با آنچه که میشنویم هیچ سنخیتی نداره. فیلم بی آن که از ترس حرف بزنه ترس آوره، بی آن که از جنگ حرف بزنه هراس آوره و مسلماً اسکار بهترین فیلم غیر انگلیسی زبان سهم این فیلم بود. مخاطب براش مهمه بچه هایی که در این فضا دارن زندگی میکنن با این صداهایی که میشنون چه حرفی برای آینده بشریت برمغان میارن، چه سرنوشتی دارن. دوست داره که در واقع این شخصیت ها رو الان، حال این شخصیت ها رو الان بدونه، بشناسه، آگاه بشه از الان این شخصیت ها که ببینم چگونه شخصیت هایی هستن. اما چرا وجود این صداهای دیوانه کننده هیچ تأثیری در روح و روان آدم های این خونه نمیذاره؟ انگار همه چیز عادیه. وقتی از وسایل شخصی این آدم ها، این قربانیان وقت برگشته استفاده میشه، انگار معمولی ترین روال جهان رو انجام میدن، کارهای معمولی ترین روال جهان رو انجام میدن و هیچ حسی در اونها برانگیخته نمیشه. چرا با وجود این سوزها و شلیک‌ها و فریادها و دردهای زندانیان از تک تک لحظه های زندگیش لذت میبره و حتی حاضره به خاطر این خونه از شوهرش جدا بشه. رادولف مرد خانواده که به جای رسید که دیگه صدای دردها و ناله های این زندانیا رو نمیشنوه، وقتی که پسرش ازش میپرسه این صدای چی بود، بیان که بخواد دروغ بگه میگه صدای پرنده، در حالی که ما صدای زجه مردم، درد مردم رو میشنویم، درد مردمی رو میشنویم که محکوم شدن به مرگ. رادولف مرد معمولیه که فرزندانش رو میبره پیکنیک، براشون شبا قصه میخونه که راحت بخوابن. با عنوان یه شوهر هرگز با زنش بد اخلاقی و بد رفتاری نکرده، متین، آرومه و اصلاً بهش نمیاد آدم کش باشه. چه عاملی باعث شده که این آدم ها به چنین بی‌توجهی نسبت به هم نوعشون برسن؟ اصلاً چگونه میتونیم به این درجه برسیم در حالی که پشت این دیوار این خونه هر روز صداها و شاید هزاران نفر به کام مرگ فرستاده میشه؟ این سوال برای همه پیش میاد که آیا اینها بویی از انسانیت بردن؟ آیا احساسی دارن یا تمام احساساشون مرده؟ در فیلم برای هدویگ اهمیتی نداره که چه بلایی سر دیگران میاد. اون فقط نمیخواد باغ کوچک دوست داشتنیشو از دست بده و برای رودولف هم مهم نیست که در دنیای اطرافش آتش و خون و هر چیزی که میخواد باشه. فقط این مهمه که اون بتونه وظیفه‌شو درست انجام بده و احساس گناهی هم نمیکنه. اونا تعریفی که پیشوا رهبرشون از یهودیت دارن و پذیرفتن و بر اساس همون زندگیشون رو پیش میبرن و برای همینه که این مکان براشون آزاردهنده نیست.
فیلم منطقه مورد علاقه تمایلی به داستانگویی نداره، زیرا هدف دیگه ای داره. ما شاهد معمولی ترین رویدادهای ممکنیم. کودکانی که تو آب بازی میکنن، پدری که ماهیگیری میکنه و مادری که نشسته و از آفتاب لذت میبره و سه جای دیگه ایه. اون شلیک هایی که گاه و بیگاه اتفاق میفته، اون صدای فریاد هایی که از پشت دیوارها میاد و در واقع دختری که شبانه برای زندانیا میوه میبره و جاسازی میکنه تا از گرسنگی تلف نشن، خاکستری که کود برای رشد گیاهایی که به این خونه زیبایی میدن. قصه اینجاه. فیلم های زیادی در نکوهش جنگ ساخته شده با بیانی تراژدی، اما منطقه مورد نظر برای اینکه واضح ترین پورتره از جنگ و عواقب جبران ناپذیر اونو به ما نشون بده، مسیر متفاوتی رو خلق کرده. بسیار متشکرم از اینکه ویدیو ما رو دیدین. امیدوارم که همراه همیشگی ما باشین.